شورشو در آوردی طلا. رفتی اداره آقا حافظ؟ چی کار داشته اونجا؟ نه خیر، فقط اونجا نه، تازه میخوام خونه کوثرم برم و داستان مظلومیتم رو براشون تعریف کنم. آها، که چی بگی؟ میشه بدونم؟ همین که نصف داداشش زیر زمینه. با این کار چی گیرت میاد؟ آروم میشم، اما وقتی که یه درس حسابی بهت دادم مطمئن باش که دیگه نمیذارم سرتو بالا بگیری آقا افسر. تو واقعا ترلانی؟ همونی که زندگیمو پاش ریختم، همه خطاهاشو نادیده گرفتم. واقعا متاسفم. برای سنگ انقدر وقت میذاشتم، به چشم رسیده بودم، ولی دیگه نمیتونم تحمل کنم. آره خب برو، هر کاری میخوایی بکن. چی جلوتو گرفته؟ وقتی میگم نمیخوام باهات بمونم یعنی نمیخوام. میدونی که همه ی تقصیرها گردن تو بوده. آره خوب میدونم. از قیافتم خوشم نمیاد. خدا کنه حداقل از شر ریختت خلاص شد. هیچ وقت ازت بدم نیومد، ولی امروز آره خدا رو شکر، فقط دست از سرم بردار. واقعا دلت الکی خوشه. هیچ وقت به این خواستت نمیرسی. افسر داداش افسر دختر صبر کن. افسر مدلش جدیده، خیلی مبارک باشه. شنیدم خونه هم داری میخری. درست شنیدی، از دعاهای شما آقای صدیقی. ما هممون خیلی ازت تعریف میکنیم، چون شبانه روز زحمت کشیدی تا به اینجا رسیدی. لطف خدا بوده یه وقت از دستم نره. خدا کمکت کنه، ولی سعی و تلاش هیچ وقت هدر نمیره. درسته. بفرمایید چای میخورید یا قهوه؟ شیرینی. باید خونتم دعوتمون کنی، ما به این راحتی ولت نمی کنی. حتما. افسر کجاست؟ کمال کجاست؟ یه لحظه، سوالی که میپرسم و جواب بده. آقا یه لحظه میای؟ دعوا شده؟ بچه‌ها بیان ببینین چی شده. خودم میدونم دفتره، فقط بگو افسر کجاست؟ افسر؟ اوهو! با زبون خودم گفتم که نمیخوام دیگه باهات زندگی کنم. دیگه چرا دست از سرم بر نمیداری؟ بابا بهش بگین منو ول کنه. پول دارم شد، خیلی شان و شوکتم گرفت، ولی به من چه؟ من نمیخوام باهاش زندگی کنم. منو ولم کن. یکی دیگه رو گیر میاری که خر باشه، با همون زندگی کن. این چه کاریه؟ تو زده یکی شاخه ساکت باش. دیگه نمیخوام با این زندگی کنم. بهش بگین طلاقم بده. بابا چرا ساکتین؟ مثلا دوستشین، کارمنداشین، آخه چرا هیچی بهش نمیگی؟ ببین، همراه خودتو هم بر کن، همراه منو. بچه میخوای بچه ها رو هم نگه دار، ولی طلاقم بده. بفرما. باز ساکت شدی. اون روز چی بهم گفتی؟ خیلی با غرور میگفتی منو از پول نترسون، مهریتو میذارم کف دستت، مگه نه؟ بیا حالا نشون بده، همشو بهم بده. چی میگی؟ من افضل سعید با حواس کاملا جمع تو رو طلاق میدم. تو رو طلاق میدم. تو رو طلاقت میدم.
They say